سلام و درود به شما هموطنان عزیز و همه کسانی که در ایران یا سراسر جهان بیننده برنامه ما هستید. سلامتی و سرفرازی برای شما آرزو میکنم. اجازه بدید امروز رو که 16 آذر سالگرد روز فراموشی ناپذیر 16 آذر 1332 روز دانشجو و روز سرفرازی دانشگاه است رو به همه دانشجویان آگاه و مبارز و دانشگاهیان شریف و ضد دیکتاتوری تبریک عرض بکنم. ما هم بحث و بررسی برنامه امروزمون رو اختصاص دادیم به همین موضوع و به نگاهی به موضع و موقعیت دانشگاه در این مقطع حساس تاریخ میهنمون. همونطور که میدونین چند سالی که رژیم آخوندی تلاش میکنه روز دانشجو رو مصادره و اون رو به لوس ارتجاع خودش آلوده بکنه. امسال آخوند روحانی با نهایت وقاحت گفت 16 آذر فراموش شده بود و ما اون رو احیا کردیم. اما از وقاحت این حرف که بگذریم، یک اعترافی در اون نهفته است. اینکه رژیم چند سال با تمام قوا تلاش کرد روز دانشجو رو به فراموشی بسپاره و اون رو از بین ببره. بعد که سرش به سنگ خورد، حالا دیگه میاد اینجوری میگه. ضدیت خمینی پلید و آخوندهای پسمونده از اون با دانشگاه از روز اول که بر کسی پوشیده نیست. اما ببینیم که رژیم امسال برای روز دانشجو چه تدارکی ده بود و چه توطئه‌ای اندیشیده بود و نتیجه چه شد. گزارشی در این باره. آخوند روحانی 12 آذر. اصلا شعار ما در انقلاب استقلال، آزادی، جمهوری اسلامی بود. حالا دانشگاه ما هم از استقلال گله داره و هم از آزادی گله داره. اگر بنا باشه در دانشگاه آزادی نباشه، حتما خلاقیت نیست. ما لااقل در دانشگاه به اندازه حوزه آزادی بدیم، حوزه علمیه. ستاره ویژه آسمانه، مال دانشگاه نیست. دانشگاه تهران 15 آذر. دانشگاه علامه 15 آذر. دانشگاه کرج 15 آذر. محمد رضا خاتمی، سایت حکومتی ایران خبر 14 آذر. به چه حقی دانشجویان را محروم و ستاره دار می‌کنی؟ آقای رئیس جمهور، ستاره دارها چطور؟ مگر جز وزارت اطلاعات شما دانشجویان را ستاره دار می کند؟ بر اساس کدام قانون و دادگاه دانشجویان را محکوم کرده اید؟ همه اینها در اختیار وزارت علوم و وزارت اطلاعات شماست. خبرگزاری نیروی تروریستی قدس، تسنیم 16 آذر. دانشجویان زمینه ناکامسازی دشمنان در عرصه جنگ نرم را فراهم کنند. در وضعیت حساس کنونی که جامعه اسلامی به ویژه بدنه جنبش دانشجویی با تهدیدها و خطرهای ناشی از نفوذ جریانهای فکری و فرهنگی ضد اسلامی و غربگرا مواجه است،
متاسفانه تحت تأثیر عملیات روانی و هجمه‌های تبلیغاتی و رسانه‌های دشمن شاهد آسیب‌هایی در حوزه آرمان‌خواهی و آرمان‌طلبی و تحکیم روند اقتدار علمی کشور هستیم. ضروری است دانشجویان عزیز در صدد اصلاح روندهای نامطلوب در محیط‌های دانشگاهی برایند و با تمرکز بر اولویت‌های فراروی و ضرورت‌های انقلاب اسلامی و اتخاذ موضع‌گیری‌های صحیح و طراحی اقدامات و فعالیت‌های متناسب جبهه دشمن را در این عرصه ناامید و ناکام سازند. سایت حکومتی صبح قزوین 16 آذر بیداد 1001 مشکل در دانشگاه‌ها. 16 آذر مناسبتی سیاست زده نیست. آیا دانشگاه‌های ما رو به مرگ هستند؟ 16 آذرهایی که مملو از شو بازی کردن و شعارهای تهوع آور است. متاسفانه روز 16 آذر مملو از مراسمات و شو بازی کردن‌های تهوع آور و شعارهای پوچ است. حالان که نیاز داریم همه از دانشجو و استاد تا مسئول وزارت علوم و دیگران دست از شو بازی کردن در 16 آذر برداریم و بدانیم دانشگاه‌های عربستان در بین 10 دانشگاه برتر جهان اسلام و 100 دانشگاه برتر جهان قرار گرفتند. اما هنوز حتی در معتبرترین دانشگاه‌های کشور اندر همه یک پوچه ایم. فرهاد رهبر، رئیس دانشگاه آزاد رژیم، 16 آذر. دانشگاه آزاد اسلامی 60 دانشجوی شهید مدافع حریم تقدیم انقلاب اسلامی کرده و همه آنها در مقابله با استکبار و سلطه‌گری است که از 16 آذر 1332 و قبل از آن آغاز شده و تا به امروز ادامه دارد. خب همونطور که در این گزارش هم دیدیم، امسال دانشجویان دانشگاه‌های مختلف کشور در مناسبت 16 آذر به رغم اختناق شدیدی که حاکم بود خوش درخشیدن و کاسه کوزه‌ای رو که رژیم چیده بود سر خودش شکستن و برنامه‌هاش رو به شکست کشوندن. گفتگوی امروز ما با اسدالله مصنع به همین موضوع اختصاص پیدا میکنه. با عرض سلام خدمت شما و تشکر از شرکتتون در گفتگو. سلام بر شما و بینندگان عزیز. بفرمایید. شما در مجموع حرکت‌های اعتراضی امسال دانشجوها رو چطور ارزیابی می‌کنی؟ بله. خب رژیم امسال تدارک زیادی چیزی بود که روز دانشجو رو در دست دانشجویان خارج بکنه و اون رو مصادره بکنه و تحت کنترل خودش بگیره. برنامه‌های زیادی رو چیده بود، تدارک دیده بود، از جمله یک فردی به نام سرسنگی از معاونین دانشگاه تهران، میگن به اصطلاح معاون فرهنگی، اونجا یه برنامه‌ای رو اعلام کرد چند روز پیش که کلی قرار کجا چه سخنرانی بشه، ترکیبایی از جمله اسم بود از قالیباف و ولایتی و نم پاسداز قاسم سلیمانی و و و و ولی ما در عمل دیدیم که اگر چنین چیزی اونجوری که برنامه داده بود اتفاق نیفتاد و اون مواردی هم که برگزار شد دقیقاً به علیه خودشون، یعنی با عکس العمل دانشجو مواجه شدن و وقتی بقیه دیدن این وضعیت رو در برابر خودشون و عکس العمل دانشجویان رو جا زدن. حتی خود روحانی هم که امسال برخلاف سال قبل، چون میدونید روز 16 آذر و روز دانشجو حضور در دانشگاه تهران یه سری نمادینه، بله، و این سالها بوده، ولی امسال اول نه 16 آذر روزش ندادن، قبلش 4 روز قبلش 12 آذر اونم در تهران و دانشگاه تهران بلند شد، رفت تو کجا، سیستان و بلوچستان، تازه جلسه مشخص و حساب شده تو اونجا با اعتراض دانشجویان هو کردن و این چیزا رو روبرو شد که و اون شرایطی که رژیم در دانشگاه ایجاد کرده از جمله در دوره خود روحانی اون اختناقی که حاکم کرده، دانشجو همونجا علیه شوریدن، علیه شعار دادن و حسابش کف دستش گذاشتن. اما اگر گذشته از این توضیح اولی که دادم بخوام روی چند ویژگی 16 آذر امسال تا همین امروز که بوده دست بذارم و بگم چه چیزهایی وجود داشته امسال که اونو ممتاز میکنه از سالهای قبل، به این نکات لازم اشاره کنم. اما این نکته مهمترین چیزی که چون همونجوری گفتم رژیم میخواستش که با حاکم کردن فضای اختناق همراه با نیرنگ و فریب و شیادی که به طور مشخص شیوه رژیمه و خود روحانی و شیاد هم همین کار است، میخواست این روز رو مصادره بکنه، موفق نشد. ده. و 16 آذر عملا
تبدیل شد به اعتراض دانشجویان، تقابل دانشجویان، مقابله دانشجویان با این نمایشات فرمایشی و برنامه‌ریزی شده که رژیم داشت و مشخصا عملا اقداماتی دانشجویان در برابر این کارهای رژیم کردن نسبت به سال گذشته هم کمن و هم کیفن بالاتر بود، شعارهای خیلی نسبت به قبل عمیق‌تر، تیزتر، تجمعات گسترده‌تر، آکسون‌ها، نمایش‌های مختلف داشتن که با محتوای مبارزاتی و انقلابی به خوبی منعکس می‌کرد شرایطی که وجود داره. چند تا شعارش توی گزارش شما پخش شد، من فقط بهش اشاره می‌کنم: هم مجلس هم دولت، اتاق فرمان غارت، یعنی کلیت نظام. بله. دولت اعتدالی، سفره ما خالی، یا تجمع وابسته، نمی‌خوایم. پس این روحانی و همه تجمعات شما وابسته، ما این نمیخوایم، یعنی بحث تجمع مستقل میکنن. بله. یا تبعیض جنسیتی محکوم است، میرن تو کجا؟ تو پایه‌ها و تو ایشان. پس این یک ویژگی. بله. در رابطه با ویژگی دوم، روحانی با شیادی درجگلی همچی گفتم خاص خودش، میخواستش که پیش بیش از همیشه با دعاوی به اصطلاح اصلاح طلبان خودش اینجور نشون بده که به قول معروف با خودش در نقش اپوزیسیون این شرایط و اینجوری به میدان بیاد بگه من مدافع دانشگاه هستم، مدافع حقوق دانشجو هستم. بله. مشخصا تو برنامه شما بود، قبلا تو هم گزارش هم بود، میگه اقلا در دانشگاه باید به اندازه حوزه آزادی بیان وجود داشته باشد. یا در رابطه با ستاره دادا میگه چیه؟ نمیدونم، ستاره مال آسمونه، نه ستاره برای ستاره ستاره دار کردن و محروم کردن دانشجو و اینا. بله. ایاتون باشه عین همین حرفا رو روحانی 5 سال پیش هم توی سخنرانی انتخاباتیش چه گفته بود. بله. که و الان اصلا به رون مبارک خودش نمیاره، نامبارکش البته نمیاره که بابا تو خودت بودی که این حرفا رو زدی، حرفا رو خودت زدی 5 سال الان به قول معروف دولت دست توه، سیستم دانشگاه دست توه، وزارت علوم دست توه، پس این ستاره دارن، پس چی اگر این ستاره ما که میبینیم اختناق بیشتر شده، تعداد دارن بیشتر شده، پس این حرفا برای چیه جز شیاطی؟ انقدرم این قضیه به قول معروف کوسش تشت رسفایش از بام افتاده که حتی نفری از نفرات خودش، محمد رضا خاتمی، از همباند خودش برگشته میگه آقای روحانی مگه همین دانشجویان توسط وزارت اطلاعات و وزارت علوم خود تو ستاره دار نشدن؟ اینم یه ویژگی. ویژگی بعدی که لازم بهش اشاره کنم همون چیزی که از اول عرض کردم، مهرهای رژیم کمتر از سالهای گذشته اومدن آفتابی شدن و علارغم برنامه هم که اعلام کرده بودن زیاد میدون نیومد. اونا هم که اومدن هر جا رفتن با اعتراض دانشجو رو بروشنن و ناچار شدن درمای خودشونو برملا کنن که کم هم نبود، شعاراش هم گفتم و جالب هم اینه که همه این مهرهایی که رفتن خودشون از مدعاهای همین به اصطلاح استاد طلبا بودن، یعنی همینایی بودن که همین ادعا رو داشتن و دانشجو اینجور تو کاسهشون گذاشتن و جست روحانی اون جداد شیادیشو در این رابطه چیکار کردن؟ برملا کردن که پشتش چی خوابیده و رسواشون کردن. این که میگید به اصطلاح جست روحانی رو خراب کردن و رسواشون کردن، منظورتون چی است؟ معنیش چیه؟ خب ببینیم، دانشجوها خود روحانی رو چطوری رسوا کردن؟ من توضیح میگم، پتش رو آب ریختن، رفت تو سیستان بلوچستان و اون حرف رو زد، همه جلوش در اومدن، چه با پلاکاتا چه با اون حرفایی که من دیگه تکرار نمیکنم. بله. یه نمونه دیگه جالب پزشکیانه، این نایب رئیس مجلس رفته یه صحبت کرده، خیلی هم جست اپوزیسیون میگیره به خودش که مثلا خیلی با دانشجویان و و و و, و. بله. ادعای اصلاحات میکنه اونجا. وقتی ادعای اصلاحات میکنه با هو شدن توسط چی روبرو میشه؟ دانشجو. جالب توجه اینه تا با این روبرو میشه بعد میاد به دانشجو میگه چی؟ میگه که بهش هوش میکنن، میگن اینجا دانشگاه پادگان نیست فلان، هوش میکنن، اون بلافاصله برمیگرده ماهیت شروع میکنه، به دانشجو میگه چی؟ میگه خب شما همین کارا رو میکنید که دانشگاه رو میکنن پادگان، ماهیت خودشون میده. بعد یعنی دانشجو وادارش میکنن نقابش از چهره چیه برداره، برداره و ماهیت شروع بکنه. این تازه یار قاره تابدا چیه؟ اصلاح طلبات رو به قول معروف با روحانیان. خب همین قضیه باعث شد که رژیم از آوردن به صحنه سایر مهره‌هاش که براشون تدارک دیده بود صرف نظر کنه، عقب بنشینه از این موضوع، چون دید وضعیت چیه، اینا که با روحانیان اون حکومت اصلاح طلبین وای به حال بقیه‌شون. برای من صرف نظر از این که این نشون داد که با این مسائل که بود، صرف نظر از همه اینها نشون داد آقا جون حنای اصطلاح اصلاحات هم رنگی نداره و قلابی تر از این حرف هاست که دانشجو دانشجو رو بتونه بفریبه و برای دانشجو این حنا دیگه رنگی ندارد. بحث تشکل ها
که خیلی هم تو صحبت‌ها و شعارهای دانشجوها به اصطلاح برجسته بود و جای خودش رو داشت. موضوع این تشکل‌ها چی هستش؟ ببینید، همونطور که بینندگان میدونن، داستان به اصطلاح انقلاب فرهنگی خمینی، بله، که همه میدونن وقتی در برابر در سال 58 در برابر دانشجویان و اون جنبش دانشجو و اون دانشجویانی که تو جریان انقلاب اون همه نقش داشتن و این حرفا قرار گرفت و دید نمیتونه اعمال اون چیزی که خودش میخواد اعمال کنه در دانشگاه به اصطلاح هژمونی خودش رو اعمال کنه، هژمونی ارتجاعی خودشو، دست به چیزی به نام به اصطلاح انقلاب فرهنگی. دو سال دانشگاه رو سرکوب کرد، کشدار کرد، خونین دانشگاه رو تعطیل کرد. وقتی دانشگاه رو تعطیل کرد، بعد اومد چیکار کرد؟ گرفت یه سری دانشجان زندانی کرد، یه سری اساتید زندانی کرد، استادای ضد ارتجاعی زندانی کرد، خون نشین کرد، حتی مجبور به چیکارشون کرد؟ به مهاجرتشون کرد. و دانشگاه رو تو این دستگاه باز کرد. اما دید به گذشت زمان همه این اقداماتی کرده جواب نمیگیره. وقتی جواب نگیره، اومد یه کار دیگه کرد. اومدش با سهمی بندی دانشگاه، اومد یه چیزی گذاشت که 40% سهمی رو از همین چی با سیجیا که اینا رو بدید دانشگاه. بعد اومد تشکل‌های دولتی ساخت و حکومتی ساخته و حتی سعی کرد این تشکلات رو به عنوان اپوزیسیون مثلا مطرح کنه، دانشجو رو تو این دستگاه بفریبه بیاره تو دستگاه خودش و این کارا رو بکنه. اما در عمل دیدیم چی؟ همین تشکلایی هم که مال خودش بود، اینا با هم به چی افتادن؟ به دعوا افتادن. البته به تبع چی؟ به تبع دعوا و سگ دعوای قدرتی که تو درون رژیم هست. اینا خب باستابش تو این جوجه هاش هم که تو دانشگاه آورده بود و می‌خواست به قول خودش کنترل بکنه دانشگاه، تو اونام ریخت. بله. برای من با این وضعیت خاص دانشگاه اجرا کنه. اما الان چی دید؟ الان میگه که همین دانشجویان میگن ما تشکل حکومتی نمیخوایم. دانشجویان گول این چیزها رو نمیخورن. یعنی سیاست رژیم از اون چیز خمینی شروع شد تا الان که سیاست جز همین که بگفتم نبود شکست خورده. دیگه کسی فریب اینا رو نمیخوره. برای این دانشجو دنبال تشکلهای مستقل دانشجویان، برای من معناش هم اینه که خواست خودشون یه مدار ارتقا دادن، دنبال تشکلن، دنبال هسته هایی هستن که با این هسته ها کارش میکنن که ما به اسم تلیعه های تلیعه شکلی تشکلات واقعی دانشجویی، تلیعه هسته های شورشی دانشجویی که خب رژیم معلومه در برابر اینها چه نگرانی داره و این به این نحو با متمرکز شدن مبارزات دانشجو حول این خواسته به حق، یعنی تشکل های واقعی به حق و مشروع، طبعا دانشگاه میره که جایگاه خودشو به عنوان سنگر آزادی، چیزی که همیشه در تاریخ 100 ساله ایران مردم ایران وجود داشته و نقش اصلیش هم بازی می‌کرده پیدا بکنه و نقشی که قطعاً وقتی دانشجویان این نقش رو پیدا کنن متحد میشن با مقاومت مردم و مقاومت مردم ایران و رژیم مشخصه که چرا در برابر این مجبوره اینجور بایسته و الان هم روشن مسائل داره به چه سمت میره و نهایتاً هم جوابش چه خواهد بود. بله، خیلی تشکر می‌کنم از توضیحاتتون. تمام.